خیلی پیش امید خدا.
الو شد بابا صد بابا خانم اینا فکر کردن نداره بابا چند تا دست آوردن چند برای استاد سیارات چند تا دست خانم برو جا خانم زره کرده خانم بیا داخل
150 150 کیفا 150 تومنه 150 تومنه بفهمیدم بفهم اعلام کنید آقا چی میخواد یه انبه بده یه آلبه بده یه ساله بعدیه بده دو تا سه تا انبه بستنی باش اونجا حساب کن آقا برو بقل حساب کن دو لیمون بعد نام 77 90 آقا ببر بده اونجا بزنه آرزو بیا آرزو بیا 150 فرش شستشو کردن تو چه سری جنسای